زي خشونه لا ده تيغي مثلا يقول خشو يعني صوت مزراي درست ما نفسي مال الدنيا يعني اول شيء بدي استاصل ابو سنه مشكله شيء تمريني لا همه سفروتي وهم غادي خوبی؟ نه اس الان به بین مردم خواستی ما بگم سه هاشون کل به این خرار نمیتونه بی همین دین دادن هایم تمام روز سوا بیا تمام روز سوا من نتی بو هستن Just yok. Ama bırak bir kere sabır sana gelmiş. Ne arıyorsun da? Może to już jest. Jeszcze mówię? O, to już jest. Mama jest na rundę chyba. A, tutaj. Może być, ja bym muszę. Gördük hayır. Çeşmiş mi? Çeşmişler? Çeşmiş mi? Gördük hayır kim içer?
benim de devam edecek. Olha, tá leve. Olha só o seu olho. Não, eu tenho mais olho, essa. Do da fome, eu acho. Só eu levo na região aqui. Melhor botar isso. Ah, mas show. Vamos ver se chamou. Nessa tem uma bike, né? Olha, fechamos. Baş yüzden ki baş. Nej, vad kommer alltså? Nej, jag vill göra. Nej, jag vill gå ut. Nej, jag. أنا قلت ها تخيل أنا إيش بيا إيش بيا إيش بيا إيش بيا إيش بيا ما قاعد تسلم مرس؟ سنة مش خبرهم خبرت تجري مكة. أنا يو خدم تقولش تعرف يو ولا نعم يو ولا Kurang. Coba ni. Sampai kuat. Boleh tahu. Cuba jawab aku. Det är problemet med det. Aku? Betul. Ha. Biar. Ай, другая Андрея все-таки.
Brava. Çok ya. Olmaz. Tamam gel. Dirty. No. طب باش كانش سيجارش باش كانش سيجارش هيك بيا وهيك نعم شو كويسه كويس كويسه Kesin yok. ني كويسه Göster. Merak etme. كويسه Merak تقايم شو تقايمكم. Gini شو. देखो gini. Gel tamam gel. نه دست من نمیدارم تمام این نواب شنو کجاش دست من دیخوام میکنه نی نیش بس باشه مرد تقایمش کن کنه من قایمش کنم بیا من تو نشی بیا هیچی نخیر؟ ها او بعد میگه ها کاشیه خواست دوزه میاره بالا میاره بالا میاره شما میاره میری؟ چیه؟ بیار میاره میری؟ درست زمان درست میاره میاره نه به
دایی معیاره شما معیاره نی؟ معیار نی نی سوش شما مالا اینو بشید پاسه گردونه نه تا اینو بشی تمام برم درس بخونم خب ها اینو بشی برم اونجا درس بشی این خوشی ها نه شوت کن نه شوت ها اینجا شوت بزنی نه ها بشی نه شوت ها شوت کن ها shoot. No. Zit. Oké. Dat ook dan als die uit. Het is dus Oké. Ben net zo over dat weer maar. Ja, dan over de oh. En zo over dat dus. Kan je? Ja. Courage. Niet gereden. Rijke O. Oh. Niet gereden. Rijke O. Ja, ik goed. سلام خوبی؟ سلام خوبی از راه؟
معیار رو داریم اون رو داریم اکثر کوی رو مثل ما سلامتی شد شاخون سلامت ها چه؟ Continua dois, continua dois. لا فقط سعی دوی هر سه باید دعوت ما خیلی 8 سال عروسی کردیم من کی گانزی منی خواهم بعد دوستان سونی عملوش قدی ولی سونی دوست دوستان سیام نگران 55 تا مالینه آقا اصلا شام صبح مشکلی داشتم بخوام بفروشم این ما کنیشو خود مشکل داشتی که بینی تا همه صفراتی که همون قدیم واقعا چه بود اصلا جو الان آقا جوی منه بگم الان هیچ مشکلی نه سو مثلا مشکل داشت یعنی نبا که من چیش کنم دیگه اونجا بودم و خواهد این سلام برای قدید موقع که ما بسریم 10 سال با گوسنده نیمان شاید هم بیشتر زن زیمان هم کشید من همیشه دارم هرچی بود مثلا این جوه بهتر در دیگه دنبال و خبر بود برادر برایم خوب نیست خدا خیلی حالا اینا اصلا ها در جو دو و خبر تو داره دوی میگم بیام نمیشید ما خشم آورم بکن زش کنم ایرا بکن ولی یه هم نگفتم میشه برام با ما 55 تا گوسفند دارم 10 تاش خواستم بفروشم این میگم آقا یکی هم حق نمیفروشه هم جوه هم باید رفتارتون یکی بود دواز هم سی خوش بقیه چی مگه چی مثلا خواه خشش برادر برایم خوب نیست البته ما خود زن الان 8 سال ما عروسی کردیم مثلا ما چی بایی گفتم 10 تا گوسفند میگم فروشم اصلا بقیه است بدی کار اشتباهی است واقعا وقتی نیستی فقط بینی بشی خوب قلم بزنید زنده است یه فقط ما زن مستنی کردی بندی تامی چه برای هم جوه باید رایت کنیم و باید جوه حال جوه خبر رو حالا پشیمون رو بیام ما خدا چشیم عادت ما خانواده بود بی حرف نیگو هر خانواده بود البته ای حد بی حرف نیگوه اصلا نور بیام چیز نظر زیدی من تا نیست یه شما بس گوسنده نه مثلا گوسنده نه اصلا الان فکر مثلا نیست این بسر سوجه خوی آینده خواسته نمیخواد میخواد دیگه هم مثلا میگوش هم بمره باید چیزه اصلا در خود مطالعه مشکل مالی داشتم مثلا مشکل پیدی داشت من از همه این وزن بهتره من میخوام همیشه کاری کنم هاشون بهتری گو هاشون هر چی کاری کنید الان خوش باید کاری میشه قدیم از بچه چی خواهی یا میخوای زنده خواهی مثل درست شد هر موقع دلش نخواد آقا نرو بکن تو بهتری بود تو هرچی بود برادری نم باید زینم یعنی نمیخوام دستم خشم بایی هم خشم بایی بازم دست در نکشم منی گم ده بس اصلا میگم تحصیل همزدی سیخ چی بود همزدی سیخ چی بود خانواده بود بی حق نیست یه همزدی بسه الان مثلا زنده ما خوب یه الان طلاق سید خود چیه بود؟ زراعت دیگه راه زنده بسه چی بود؟ تو کاری بزن بسه سورینی البته نه باشه کار نمی موین دیون جدن نیه نه یه برجه الکیو نه اصلا برجه ناکن خب یه برگه اون رو تکیه که موسیقی بودی و نه آه برجه نمی جده خواهم الان چند ساعته؟ 28 ساعت یه ساعت گفت خود خدایانش غیر نیسته کو نامسیدون شاید در جریان سیت نگو من 3 تا گوسفند خرید نه پیل چه پول میخوام میدم من ندام
خب ده نه اما بگه ها یا نه خوبه فی دفعه 11 چند خام دام خب این الان اصلا نگاه گوسنده یخشونه والا در تیخه مثلا يقول خشوع يعني انت يعني حسابته مزراي درسته تو الان بود سن یعنی گذشته و می ما آخر بابا هم میخواد جویل خراب کنه بابا هم داده چی داره نور چی مدت آقا میخواد زندگی دورش خراب بود بعد طلاق بسونی بیاری بشین زدش خوبه بابا هم جفتره ماشي میخواد رادیو کنه دیگه داره نباید هرچی بود بهتری گو ارشون بهتری گو شما بهتری گو اما یه چیز بیقانون گفته بگو نه هر سن ندام هر سکون ندام پیشنش که ما هم همیشه میگم تصویر دبسته بابا چه کاری داره وقتی خرج بره صبح نبیا میخوام شوش بدی آره جوه خب توفیقیه بالاخره خواهی بچه دو بکنه چی در قرارت پوستند زفتی اصلا این استفاده اش نکنی پس چه فایده داره والا الان درست استفاده درست تنها خوبی بعد کام عوضی که نو اضافه پشیمونی که هی بتش آقا میگم اشاره آقا زینه میشه خرچومه رو زینه مزن میخواد اصلا لازم نمیشه خرچومه رو حاصل فقط به حرفه تو باید که زنده بکنی آینده بکنی الان اگر تو مشکل منظم مشکل پیلی داری تمام پیلی دارم نه پیلی میخوام یه ذره خاصی رو زنه سی بتر وقت بنیم تعرف باید قدیم اینم داده باید احترام یه داشته و قدیه هم یه بزرگتره باید احترام داشته بود هر بی احترام میکنی هر بی احترام نیمه اطلاف نشو یه زمینی وقت رو خود سری بدبخت وایس سن بالاش یه زمینی رفت داریم چه وقت بسنی بالا زمین افرو چی برو قدی همین چی گفت آقا بوی ما رو بی امضا کی بی هر بچه‌ای که موقعی که نیاز داشت اینطور زمین بفروشه دیگه اول شکایت چه که آقا زمین میخوام بفروش دولت هم که آقا پیل زمین تونه من فروت نیجرت پیل همه تونه هم داد والا در چی خیلی اصلا میبینم گفتم رشکی سهم بیا تابلیس پیل هاشون یه زمینی بسونی واسه همیشه الان سه تا دوستان نخیرم خب واسه همیشه اصلا سه تا دوستان الان دبر تو ساش داری تو خوشبای کنی تو زنی فقط این آقا حتی که مثلا خانواده مثلا بیار اساس چی هر چه کم زیاد داشته بود آقا بگیرش احترام برادرش هم داشته بود از نه اینا بیخیلی بود اینا چیختی چه بیخیلی بود نه الان قدی ما مودونی کالش شده چه نه باید از تو هم بده نه اشتباهی الان انسانی ما نمیخوایم بس زن شيء عام صار رالي وتشكيني بدري سنو لا ان شاء الله بيدخل لي اكون بيتي هي وقتي ما جديد بدل الان هاشم دیگه بود نه خیلی خوبه ام باشه خوبیه این لبزدن میگه الان سفر برای یا چند بار باده بسو بعد رفتاری شده اما بخوای با رفتاری بکنی چند تا مثلا الان سر دیگه همون سیر زنیسی اینا مگو تو هر چی بگوشم او بهتری نه کوی که فامیلیش چه 8 سال 3 سال مثلا وایسی نشد نه هر چی میگم عوض کنم ما باید بریم ما الان چون من میرو اصلا زینه میخوام بچه من میخوام اصلا نه این ما شب کو امان نه اون جمعی خودم اشتباه کنیم الان ایالی مریم الان ویلت هر چی هم بگم باید او چشم اگر یه دبده الان تو این سری گذشت کن الان ما تیمون برای اگر ده دبده راتوریاتی دم خوبی رو طرف شد هر شما بزرگترم جابترم ایشان اگر سی آقا گوسندی پیمون بس من بعدی میسازیم ما مخاطب شدیم مثلا شما برین ای کم جایی میاد تو وقت کم جایی میاد اصلا آقا نامه میسازیم
چی گوسندر 13 گوسفند نه خاصه بس خیلی نه بس ما نستی مال دنیا یعنی اما چی که 20 تا 30 تا گوسفند باشن باباش سیمان دنیای خط خورشید باید چو حسین هم سیسه آقا 10 تا گوسفند نبینه یه به خاطر کار اشتباه بگید الان یه 8 سال الان از 40 سال تا با ما خب نگفتیم. از زن وقت برسیده همون صورت طلاق پیدا را داریم ما خب نگفتیم. ایشان نه اگر الان با ایشان ای ما ایشان بزرگترم اینم میگه رامونه ای ایشانی هر چه دونی انجام یه سری دیگه ما ای سید ما مخاطر دار ای سید ما مخاطر باشم از نه تا هیچ مگوره رو چنا ما نگفتیم قبلا ما قبلا که خوب الان ولی از کجا الان ما 8 سال مشکل نداشتیم همیشه خوبه همیشه مشکل رسیم والا خودتونی خودتون داری مشکلات سیدروسی دسته دنبال چوری جوجه در چی والا یه سری باید گذشت بشه باید سری چند بیاره حالا یا قدیر چند بیاره یا یه چند بیاره باید احترام اینا باشه مطابق روزگار هیچ عمر چند روزه منیم تا چه ایره نه اصلا بود تو سیخ دیم ما باید اوزکاوی باشیم مایا چه سیاسی بابا بالا مایا بگو برا برا بیارش بیم بشینیم یاد یه روزی چون من میگه یه خود خنه با پس چیز از این الان من زیاد نمیبینه ایزه که قدم من نخواه اینو منستورم سه دیگه استوری ما هم درش کن کار اشتباه هاشون منتظر زری ما ممکنه
برای نمیخواد سرمایه جدی ولی تا برای زمین ماشین خیلیش سرمایه آب هست میشه میتونم باش بیام یادم باش نه بخواست بینم دوست دارم خوبه برای که دیگه بیشتر یه سو بابا حالا که باشه دوما ما اینجا میو کاملا اون میگیره موتو اکی بیا ایرو کچھ تو بود پشیمون تا قیامت بریم میگم چی همون فیلم اون چی بی کل اون وسیع من نداره میاری اخوان واسه مطالعه دادم اتفاقی عیدی مردم میخوام هم زونه بیا بیا ماشته بر بیا ماشته بر سگیلی که الان داخل دستیه یا هم یو این شده یا هم نشده یا
برمش؟ مینه؟ مشکننده کوچه ردی و خطرناک چنده ما برشو هم بکنیم مونده و دوار خوشی ما دیگه نیره داشته هم تو زمان چشی اومدی نیست اختیار خشی خواهد روی ما هم به پیمانشو اما یه سیده اگر اومد دل هاشون دلی دیگه نیاری کنتی اصلا چون ما این ساعت تصمیم خش خدا هر تصمیم میگیری خیلی برای قضا باشو در رفتار طریق عوض کن ما مثل گفتیم که من دو بس تصویر رفتنه تو یا خود ما تو بس همین ایالی ایالی نه دیگه دست ایالی هرچی بود میرتی باید یه خود کوتاه بیو یه خود همه تو اصطلاح بینه
دست بلند نکنه. الان آشنایی پشیمون بگی چه برایش میگی؟ از آن هیچی با اون بازان مشکلی ندارم یه خوشی اومد. یه خیلی ناراحته چون گروز شما بودمش خیلی ناراحته. خیلی ناراحتی بس کنه. حالا ایاله هم من خانواده بود یه هر نیازه ولی باید دای تصمیم خطه باید چی کتاب بیاره دا چیکو مره برای وقت چون که الان رسول رسیمه این سری برای ما یه سری سری دیگه برای- نمی‌بینی برای آسان این سری دیگه گذشتی که یه سری دیگه حالا من نخواستم بیرون برای ولی نه تو صیغتی بود هیچ نباید فهمیزم خود سنه خیلی بوده ما در حرفی نبود ما دوست چهارم مثلا تصمیم برگشتن داشت. یه دار چون رو پشیمون مثل اقدامی میشه نامده بی احترامی نکنه و نیفته با دست بدی. یعنی تبدیل خواب بعد یا اون بشی گوشی اطلاع بسونی؟ هر چه بخودش خواست زندگیش حفظ کنه تلاش کنه زندگیش حفظ کنه. خواست حفظ کنی از زن یا میزی اصلا داغون نبی بیر کرد. خب تو رو اصلا سلام ایمان چردی؟ سلام نشه. خیلی سنت کنی؟ نه مخی کار هیچ مشکلی باید نارم یه نام تیگم به هیچی بوی مثلا کمش قدیر نکنی و جوش هم بطور داشته بود هم نه یه شنبه نه یه نه جهت همون علم و آموز نه. شاید قلب هرچی بود آسمانی بود که مشهدی ایالی باید ایال هم هیچ این خانواده ناراحتی داره ولی نباید چه داد داماش بدیم الان برای سالا چون شده زحمت کشیده خوش اومده آتما اومده جوش خود تصمیم دینه خبره تصمیم دو پیش برای لا بخاطر به اون ایده فکرم ولی اجاره رفتا اشتباه یا حالا یه سیده ها این واده رفتار اومد به تیم آمده نه اگه هم نه آرام بدیه یا بخواست الان همون جلو هم الان چند سال بسه سرسیوری الان هم خواستم تو زنیستی نه عاقل از اینکه رفتا خودی ساش حدسی که باشی چی بهتر یا در تصمیم دو من پیش دارم ایالی برایش برای وقتی واسه اکتر رفتن به خداده برف میزنه و سور هم جیری کنی موسی صبح رایی دست نگم خواهم کم نکنه هم میده یعنی عدی برین بعد توی قربون بخواهد شو بگی زحمت کشید تا بعد اساس تو خوبی طوری نی با برین ترسین شو برف میگه جیر کنی هم خشومه شایم زحمت کشید باید زربست همه زای عربه خیلی ماشین اینا که دنیاسین همی قضا برن هم زندگی دارن هم نه که با اون زینه میخوام چند سال دستن مثل آمد با امید خدا خدا همراهتون من زاداره هاشم دیگه اتحاد آقای از صبحی تمام بود زاداریم بیا بره ببین زاداری همین وقت بویش مسئله داشت خیلی خوبه ایمان میان تمام میگن روشنش که خوبی تا بزن یا خیلی دیگه پارچه دینه پس ما همین چه مشکلی اونی میرو یه چیم ماشیه الان همه ای بردیمش هاشم Sadece tutarına şöyle bir şey.
Wastām brāndzēļojiet, jieņš nebīnā. رئیس مشکل Als je niet tegen moet drinken, ze pas neer. Ja, هر کاری چی بخون زار شد. Gewoon zeker ja. یعنی دیوانه وارد کار چه خون تلاش است. Maar dat is een beetje tegen misschien. Dat zijn vast braaf, zijn de gewoon. Ik denk zelf dat wij niet brengen, maar Nee, maar zoals denk ik, mag ik zo laten en zo laten gaan. Maar dat doen. Als je brengt, als je doet. Oh, nou dit weer. dat staat er eentje van, dat is wij niet brengen. Mag ik zo laten gaan. Geen preek, geen merk. Zijn je gaan brengen. Ja, als je maar de mazat خوی چه تو پشیمون و کارم. ما دیگه وارد کار اشتباهی چه در خون تلاش درست نیست. اول کار سختی است. Zo tegen het zien. Hoe je het wel het idee doen. نه، دیگه ما وقتی شما فیلم. Ja, zo heb je aan haar als een kas. We hebben maar dat die jaar نه وقتش نیست. وقتش نمیشه. Dat is zeker wel. Dat is goed. خوش میخوام ما سرش Het behoort eigenlijk niet brand bij. نه مالا ما اسمعش نکن ما آخر برای میخوام Dat was jij denk ik. مجید Dat die worden je gewoon. Zo zie je het. Maar als je ناراحت نبودن چیش نیم والله die aan van was ik er nog نه de بار خاصی کاره که میخوام زاب شدم ناراحت نبود تا بقیه‌شون نفرش روش دید بکن چه دم؟ ناراحت نبوده ناراحت نبود. It's not on there.
خب ناشون بوده پشیمون رو بیام معذرت خواهیم تیتی مزرعه خواهی که نست نه رفتار داری چی بخوام خبر فردا بسویسون خبر دارم خوشی کنه سیورو رشید بیلیو بیاره دو شهر داشت ره اما پاشم کنی زندگی نه داشون دم کاری قدیم نوارم بیوش دی کاری چه خون دارم یا یه چیزی میتونه با اوتش ناس نه ما دست رفت این دست خوش دی بازن کار اشتباه چی آراشون خب میرند واسه ادای ما دست شاپاوی برو هم نزدیک نه مختارش نگام بره کن آیت خیلی بره Você gosta de música?